فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. پس چون الله فرزندی تندرست و شایسته به آنان داد، برای او در این نعمت که به آنها بخشیده بود شریکانی قرار دادند و الله برتر است از آنچه شریک و همتای او قرار می‌دهند. أَيُشْرِكُونَ ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. آیا چیزهایی را شریک می‌گیرند که چیزی را نمی‌آفرینند و خود آفریده می‌شوند؟ ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.